Hi guys، امیدوارم که حالتون خوب باشه. لطفا قبل از اینکه ویدیو رو تماشا کنین چنل من رو سابسکراپ کنین تا من هم انگیزه بگیرم و بقیه قسمت های کتاب اکسفورد وردی اسکیلز ادوانس رو براتون آپلود کنم. خب من امروز میخوام با درس 9 شروع کنم. درسای بعدی رو بعدا آپلود میکنم براتون. منتها تا جایی که میتونم سعی میکنم کوتاه باشه، سینونیمایی که هم میگم سریع میگم که هم شما حوصلتون بکشه تماشا کنین، همین که آپلود کردنش سخت نباشه. خب درس شماره 9 در مورد I can describe physical movement بیشتر در مورد حرکات بدنی هستش، به ویژه حرکاتی که مربوط به پا هستن و حالا دویدن و یه جور راه رفتن و اینا. لغت هایی که برامون آورده، بذاریم ببینم من این رو میتونم هایلایت کنم. آره، لغت کریپ هستش. لغت اولمون کریپ. کریپ به معنی خزیدن هستش بچه ها. I crept up the stairs so that I wouldn't wake anyone. crept up اینجا همونطور که میبینی با up آورده. خب این یه نوع میتونه phrasal verb باشه دیگه. creep down هم میتونست بیاره. حالا اگه میخواست بره down میتونست با down هم بیاد. creep up or creep down or creep خودش تنهایی به معنی خزیدن هستش. move slowly and quietly so you are not seen or heard. یه بچه ایدیوم خیلی معروفی هم هست walk on your toes or walk on your tiptoes. walk on your toes or walk on your tiptoes. tiptoes هم اینجا آورده به معنی این که نوک پا اینجوری راه میریم که از کسی صدای ما رو نشنوه. این میگن walk on your toes. خب دارم که صدا خوب باشه. کریپ پس به معنی خزیدن. سینونیمی که برای کریپ میتونم بگم crawl هستش که بیشتر برای بیبی استفاده میشه. به بیبی crawl into the closet for example. and لغت بعدی stroll هستش. stroll به معنی قدم زدنی هستش که بیشتر با pleasure هستش. for example walk casually for pleasure اینجا هم نوشته we strolled along the beach. stroll گفتم یه راه رفتنیه، یه نوع هایکیه در واقع شاید که با هدف پلیژره، یعنی انگار داری حال میکنی با خودت اطراف بغل across the bridge یا همون بیچ هم داری میری حال میکنی بر خود. خیلی حرفه‌ای‌تر هستش که شما به جای واک استرول رو استفاده کنین وقتی که هدفتون در مورد حرف زدن در مورد راه رفتن با لذت هستش. استرول. limp به معنی لنگیدن هستش. he limped quite badly after his accident. یه جورایی تقریبا خیلی بد لنگ میزد بعد از تصادفش. walk slowly and with difficulty because one leg or foot is injured. one leg or foot معمولا میبینیم که کسی که میلنگه یه پاش مشکل داره دیگه. این هم اشاره کرده که لنگیدن حالا به خاطر یه پا یه قسمتی از پا هستش. stager من اشتباه گفتم. stagger به معنی تلو خوردن. despite his injury he staggered to the nearest house and phoned for help. despite به معنی خب علی رغم هستش که میتونه هم اول جمله بیاد که بعدش اینجوری کاما میاد بعد این قسمتش، هم میتونه وسط جمله میاد که دوباره بعدش کاما میاد. despite وقتی اول جمله میاد دقت کنین یک نکته گراماتیکال خیلی خوبی هستش که این بعدش فرم اس به صورت noun میاد. خب despite this injury or his injury for example اینجا noun آورده. حالا اگه میخواستین به صورت فعل بیارین despite being injured باید به صورت ing بیاد. he staggered to the nearest نزدیکترین house and phoned for help. walk with difficulty being almost unable to stand up. despite being drunk he staggered to the nearest hospital. با وجود اینکه drunk بود he staggered to the nearest hospital. تلو کنن حالا اینجوری بهتر بگیم خودش رو رسوند به
nearest hospital نزدیکترین هاسپیتال. هایک هم که خب طبیعتا باید بدونین همون پیاده روی یه جورایی که به معنی حالا هایک پیاده روی برای long distance به کار میره. اینجا ما رو آورد long distance in the country. They hiked across the countryside. countryside بچه یعنی اطراف شهر، خارجش از suburb هم میگن. خب march یه راه رفتنیه که بیشتر برای میلیتری به کار میره. حالا میلیتری یه مثلا برای گارد، سکیوریتی گارد مارچ یه جورایی انگار یه نفر رو دارن سپورت کردن، اطرافش رو دارن پیشش رژه میرن. soldiers marched for over 20 kilometers. اینا هم با سولجر آورده. بیشتر از 20 کیلومتر راه پیمایی کردن، حالا میشه گفت، یا رژه رفتن. walk with stiff regular steps. stiff به معنی محکم، سخت. chase something که به معنی دنبال کردن هستش. police chased a man for miles. run, drive, go after somebody or dash هم به معنی همون رانه منتها یکم کویکلی تر از رانه. run quickly. I dashed across the road for the bus. gallop. خب بچه gallop خیلی مهمه. gallop ما برای 2 چیز به کار میبریم، یا برای horse، خب اسب، یا برای کسی که اون اسب رو داره میرونه، rider. horse or rider اینجا هم آورده. run quickly به معنی حالا فارسی بخوایم بگیم به نظرم به معنی تازیدن هستش. The horse galloped across the field. ما یه مثالی میتونیم بگیم. مثلا میتونیم بگیم که the horse is into the gallop. اینجا به معنی noun میاریم. خب دقت کنین اینجا gallop به معنی فعل آورده. the horse galloped. حالا خود این gallop میتونه noun باشه. مثلا میتونیم بگیم که the horse همونی که من گفتم the horse broke into the gallop. رفت توی اوج تازیدنش بود، داشت میتازید. اینجوری در واقع بگیم بهتره. An angry section of the crowd charged toward the security man. charge به معنی حمله کردن یا رفتن به سمت کسی in order to attack. okay? move quickly in a particular direction often to attack somebody or something. توی بازی های حالا جنگی هم مثل پابجی و بازی های دیگه هم امیدوارم حالا اگه بازی نکردین که بهتره نکنین اینا، بازی های کامپیوتری هم دیدیم که حالا مثلا چارج و اینا رو بیشتر چارج و اینا رو برای حمله کردن به کار میبرن. خب چارج هم گفتم. بچه این اسپاتلایت که اینجا هست این مونده. اسپاتلایت همون حرفی که من یکم پیش گفتم رو میگه که این فعلایی که بالا آوردم هم میتونن به صورت فعل بیان که توی مثالای بالا همشون فعل بودن، هم میتونن از noun بیان. مثلا we decided to go for a stroll. ما تصمیم گرفتیم که بریم برای یه استرولی همون walk with pleasure بود. for pleasure برای لذت راه رفتن بود دیگه. we decided to go for a stroll. اینجا noun هستش. یا مثلا the horse broke into a gallop. horse توی گالوپ بود، یعنی در حال تازیدن بود، ولی جایگاهش توی فعل نونه دیگه، فعل نیست. who led the charge. کی اون چارج رو lead اینجا led گذشته لده به معنی رهبری کردن یا هدایت کردن. The film has a high speed car chase. بعضی از فیلم های اکشنی که هستن اینا کار چیس دارن، دیدین دیگه ماشینا دارن هم دیگه دنبال میکنن. high speed car chase for example. car chase کالوکیشن خیلی خوب میتونه باشه. lead the charge هم میتونه یک ترکیب خوبی باشه. این خیلی خوبه. pronounced limp
he had a pronounced lip. یعنی یک لنگیدنی داشت که سر و صدا میداد. پاشو که میکشید اینجور صدا میداد. اینم خیلی خوبه کالوکیشنش. made a dash for دویدن به سمت چیزی. حالا شما میتونید به جاش بگین made a dash. I made a dash for example door. خب قسمت B رو در مورد فیزیکال اکسرسایز هستش که نسبتاً آسونه و لغت‌های خوبی داره. My 20 minute workout بچه هم میتونه noun باشه هم میتونه فعل باشه، دوتاش هم یکیه، به معنی ورزش کردن یا ورزشه. I'm not as supple or agile as I used to be. agile supple به معنی انعطاف پذیر بودنه. I'm not as supple or agile as I used to be. And I was beginning to feel quite stiff and sluggish first thing in the morning. خب supple به معنی انعطافه. حالا سینونیمش میتونیم elastic رو بیاریم. fragile نمیشه به نظرم، چون fragile حالت منفی و شکننده داره. انعطاف مثبت اینجا خب منظورشه. agile به معنی فرز و چابکه. حالا nimble هم میتونیم بهش بگیم سینونیم. was beginning to feel quite میگه که وقتی که از خواب بیدار می شدم was beginning to feel quite stiff به معنی خشکی بدن رو میگن stiff. and sluggish احساس تنبلیه. ببینم سینونیم اینجا نیاورده نه ناونش رو آورده. sluggish خودش adjectiveه. ناونش sluggishnessه. stiffness هم noun خشکیه. انگار میگه خشکی. noun stiff. first thing in the morning so I asked a friend to devise a workout routine for me. to devise ببینین devise something یعنی یه چیزی رو طراحی کردن، invent کردن، ساختن. برای من یه چیزی آقای workout روتینی برای من بساز. to devise a workout routine for me. سینونیمش think something up, invent, okay, create. think something up و آورده. think something up یعنی یه چیزی رو برای اولین بار. invent a method or plan of doing something. first I loosen up with some stretching. loosen up به معنی گرم کردن. warm up هم میگیم. آورده؟ آره warm up هم آورده. do physical activities to prepare the muscles for exercise. قبل از اینکه workout رو before we start our workout we should loosen up a bit with some for example stretchings and bendings. stretching که خب stretch از stretch میاد به معنی کششه. stretch یعنی کشیدن. stretching یعنی کشش ها، حرکت کششی. یک زده دیگه. آره این یه حرکت کششیه. حالا بعضیشون نشستم خوابیدن میشن. bending هم که خم شدنه. bending اینجوری خم شدن. bendنی رو شنیدی دیگه. then I go on to something more strenuous خب به معنی سختی که هیچ وقت آسون تر نمیشه. توی توضیحش هم نوشته strenuous needing effort or energy, arduous هم یه سینونیم خیلی خوب براش آورده. این دوتا لغت به نظرم بهترین این درس بودن. خیلی خوبن. strenuous, arduous. strenuous, arduous. اینو تکرار کنین که یکم تلفظش سخته. strenuous گفتم یه تمرین خیلی سخت. needing effort and energy تلاش زیاد میخواد، effort میخواد. I don't like press ups. این press up که توی همون ورزش هم بهش میگن press up به این حرکت. I find them relentless یعنی طاقت فرسا یه جورایی، یعنی یه جورایی که آسون قرار نیست بشه. A thing that is relentless never seems to stop or get any easier and also have a recurrent
recurrent elbow problem. recurrent یعنی مزمن، حالا میتونم بگم آره recurrent happening or appearing again and again more and more. recur به معنی از ببینید occur رو انگار همون occur recur شده دیگه، یعنی دوباره اتفاق افتادن. recurrent هم یعنی در حالت ممتد هی اتفاق میفته recurrent. elbow هم که orange هستش، elbow orange problem. I prefer to alternate between jogging and sprinting. sprint هم بچه ها نوعی دویدن هستش، ولی خب sprint مثلا یه حالت دو میدانی میگن، حالت دو داره، یه مثل حالا هایک نیست که راه رفتن طولانی لانگ دیستنس باشه. اسپرینت برای دیستنس شورت دیستنس اینجا هم اشاره کرده. جاگینگ هم که میدونین alternate between A and B. خب اینجا آورده اول A رو انجام میدین، بعد B رو، بعد دوباره A، بعد دوباره B، یعنی میگه که به ترتیب A و B رو انجام میدم. alternate between jogging and sprinting. اول جاگینگ، بعد sprinting، بعد دوباره جاگینگ، بعد sprinting. to alternate between jogging and sprinting. به این میگن for example I prefer alternate between studying physics and chemistry. یعنی اول فیزیک رو میخونم، بعد کمیستری، بعد دوباره فیزیک. این because I enjoy the constant charge of activity. وای چی به سر من میمورده امروز چشم. constant change of activity. constant پایدار هستش. constant change. اینجا منظورش اینه که تغییر پایدار این وقتی که اینجور آلترناتیو ورزش میکنه یک تغییر پایداری رو در خودش نشون میده. اون تغییری که توی بدنش وجود داره کانستنت، حالت کانستنت میتونه داشته باشه. برای کانستنت ما میتونیم بگیم persistent یا میتونیم بگیم continuous، continual. اینا میتونن سینونیم های خوبی برای کانستنت باشن که بهترینش persistent هستش، یعنی ممتد، طولانی. خب امیدوارم که لذت برده باشین. اینجا هم نوشته constant means happening all the time or a lot of time. It is commonly used with particular nouns. There were constant interruptions. Interruptions به معنی مداخله هستش. constant interruptions مداخلات پایداری بود. The phone is in constant use. دائما در استفاده دائمی. use. این بچه دقت کنی use و اینجا به معنی چون نونه use تلفظ میشه. use s تلفظ میشه نه z. use. constant use. For example vocabulary in use. یک کتابی هستش که vocabulary in use چون به معنی در واقع در نقش noun هستش s تلفظ میشه. His wife needs constant attention. همسرش attention constant میخواد، حالا یک توجه پایدار میخواد، نیاز داره. They live in a constant fear. اونها در یک ترس پایدار دارن زندگی میکنن. constant fear. For example, people in some countries live in constant fear. حالا due to some social problems. Okay. این درسم تموم شد. درس 9. درس بعدی رو هم سعی میکنم آپلود کنم. لطفا اگه ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین، سابسکرایب کنین، منم انگیزه بگیرم. سعی میکنم ویدیوهای بعدی کوتاه‌تر باشه، ولی خب چاره‌ای نیست، میخوام بعضی سینونیم ها رو هم بگم که مفید واقع بشه. ممنونم. خداحافظ.